سلام دوستای هنرمندم، به کانال من خوش اومدید. برای آموزش امروز مینی ماندالای زیبا رو انتخاب کردم. مینی ماندالا دونه برف اسمش هست که خیلی ساده است. تو 8 رجه من سعی میکنم یه ماندالای زیرا بزرگ ببافم و یه مینی ماندالا که شما بتونید خونه هاتون رو خیلی سریع تزیین کنید با زیبایی این هنر. ماندالا رو شروع میکنیم. من بازم از نخ مکرمه استفاده کردم به خاطر اینکه چه فیلم واضح دیده بشه. شما ولی توصیه میکنم که از مرسریزه استفاده کنید، حالا انواع نخهای مرسریزه‌ای که وجود داره. قلابتون هم که متناسب با نخ. قلاب من شماره 2 که با مکرمه 1 سوزنه انتخاب شده. برای شروع بافت این ماندالا 6 تا زنجیره میزنم. 5 و 6 به ابتدای بافتم وصل میکنم و توی این قسمت باید 10 تا پای دوبل پای دوبل ببافیم با اختلاف 2 تا زنجیره. پس من 4 تا زنجیره زدم به خاطر یه پای دوبل و 2 تا زنجیره برای حد فاصلش. پس 2 تا نخ دور قلاب میندازم. این پای دوبل اولم بود، این پای دوبل دوم، 2 تا زنجیره، پای دوبل سوم، پای دوبل چهارم میبافم، برمیگردم. خب بعد از اینکه 10 تا پای دوبل رو بافتم با اختلاف 2 تا زنجیره، 2 تا زنجیر آخر رو میزنم و باید وصل بکنم به 4مین زنجیر از پای بلند اولم. یه بست میزنم، یه زنجیره میزنم. برای شروع رج 2 باید دور این پای بلندمون فندقی ببافیم. پس من باید 2 تا بلند نیمه ببافم. ببین اولین نخ رو من میگیرم، دومین نخ رو نگه میدارم، دوباره یه نخ میندازم دور قلاب و به این صورت. حالا 3 تا نخ دور قلاب میمونه که اینا رو با هم یکی میکنم. یه زنجیره میزنم داخل این فضای 2 زنجیره بین پای دوبل اول و دوم، یه دونه پای بلند، یه زنجیره. پس و دوباره روی تمام اینا همین کار رو انجام میدم. پس دور پای دوبلم 2 تا بلند نیمه میبافم. برای درست کردن فندقی یه زنجیره و تو فاصله بین 2 تا پای دوبلا روی 2 زنجیره یه پای بلند، یه زنجیره. پس ببینید ما به این صورت این پایه ها رو اسمش فندقی میشه. حالا وقتی ببافید فرم قرارگیریش بهتر میشه. اینو میبافیم تا انتهای رج و برای اتصال برمیگردیم. به انتهای رج 2 میرسیم، بست میزنیم به ابتدای رج، همینجا یه زنجیره میزنم. برای شروع رج 3 دور فندقی ها پای کوتاه برجسته از رو میبافم. پس یه پای کوتاه برجسته از رو 3 تا زنجیره، بعد دور پای بلندا پای کوتاه برجسته از زیر و 3 تا زنجیره. پس دور فندقی پای کوتاه برجسته از رو 3 تا زنجیره و دور پای بلند پای کوتاه برجسته از زیر 3 تا زنجیره. به همین ترتیب میبافیم تا انتهای رج، برمیگردیم. خب عزیزان به انتهای رج 3 میرسیم، بست میزنیم به پای کوتاه ابتدای رج. شروع رج 4 به این ترتیب هستش که با یه بست دیگه من باید وارد فضای 3 زنجیره بشم. همینجا یه زنجیره و یه پای کوتاه و 3 تا زنجیره میزنم و میرم توی فضای 3 زنجیره بعدی، یه پای کوتاه.
دوباره 3 تا زنجیره تو فضای 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه. پس کل این رج به این ترتیب بافته میشه که تو فضاهای 3 زنجیره یه پای کوتاه میزنم، حد فاصلش هم 3 تا زنجیره. ببافیم، برگردیم تا انتهای رج. موقع اتصال طریق بافت رو خدمتتون بگم. به انتهای رج 4 رسیدیم. من با یه بست به پای کوتاه ابتدای 3 زنجیره بست میزنم و وارد فضای 3 زنجیره میشم. یه بست میزنم همینجا، یه زنجیره و یه پای کوتاه. ببینید توی این قسمت باید ما دور پای کوتاه فندقی، ببینید این فندقیمون بود توی دورج قبل، این فندقیمون بود، ما یه پای کوتاه دور فندقی بافته بودیم. ببینید پای کوتاه این دور این پای کوتاه باید یه پای دوبل ببافیم. پس من 2 تا نخ دور قلاب میگیرم، قلاب رو میبرم زیر پای کوتاه و پای دوبلم رو میبافم و یه زنجیره میزنم و روی همین ببینید روی پای به اصطلاح 3 زنجیره 5 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. یه زنجیره میزنم، 2 تا نخ دور قلاب میگیرم، دوباره رو همون پای کوتاهی که پای دوبل بافته بودم یه پای دوبل دیگه میبافم. ببینید به این شکل میشه بافته. یه گلبرگی که بین 2 تا پای دوبل بود. یه زنجیره میزنم، میرم تو فضای 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه میزنم و دوباره با این فندقی بعدی همون حالت گل رو ایجاد میکنم. پس ببینید ما روی یه دونه از 3 زنجیره ها این فرم رو ایجاد میکنیم، روی 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه فقط میزنیم، یه زنجیره و دوباره پای دوبل روی فندقی بعدی، یعنی روی پای کوتاه فندقی بعدی یه پای دوبل میبافم، یه زنجیره و داخل فضای 3 زنجیره. ببینید این فضای 3 زنجیره که پای کوتاه بافته بودم، نه، فضای 3 زنجیره بعدی 5 تا پای بلند میبافم. چهار تا و 5 تا زنجیره و دوباره روی همون پای کوتاهی که پای دوبل بافته بودم میام یه پای دوبل دیگه میبافم که فرم وی به همون میده، یعنی به این شکل. پس بازم یه زنجیره میزنم روی 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه، یه زنجیره و دوباره روی پای کوتاه فندقی بعدی پایه دوبل، روی 3 زنجیره‌ای که چیزی نبافتیم 5 تا پای بلند و دوباره رو همین پای کوتاه پای دوبل میبافید تا انتهای رج. میرسم خدمتتون تا نحوه اتصال رو بگم. به انتهای رج 6 میرسیم. من آخرین پای دوبلم بافتم و بست میزنم به ابتدای رج. همینجا یه زنجیره میزنیم. ببینید ما الان باید ببینید دور این پای دوبلی که همین الان تو آخر رج بافتم و دور پای دوبل اولم با 2 تا بلند نیمه این 2 تا رو با هم دیگه ادغام بکنم. پس من نخ میندازم دور قلاب. ببینید قلاب رو برمیگردونم، میبرم عقب کار، یعنی چون این آخرین پای دوبلیه که بافتم، یه بلند نیمه، دوباره نخ دور قلاب و پای دوبلی که اول رج بافته بودم، اینم یه بلند نیمه میگیرم و نخو یک. ببینید به این شکل، یعنی این فرم تیز به خودش میگیره. یه زنجیره میزنم،
دور این 5 تا پای بلند باید پای بلند برجسته از پشت با حد فاصله یه زنجیر بزن. از این دومین بلند از پشت یه زنجیره، سومین بلند از پشت یه زنجیره و به همین ترتیب. و دوباره بین این 2 تا پای بلند، پای دوبلا باید پای نیمه ببافم. پس ببینید یه بلند نیمه این سمت و رو پای دوبل بعدی هم یه بلند نیمه، این 3 تا رو یکی میکنم. به همین ترتیب ببینید فرم بافتمون به این شکل میشه. به همین ترتیب پس من روی پای بلندا قرار شد پای بلند برجسته از پشت با حد فاصله 1 زنجیره ببافم. و 2 تا پای دوبلای مجاور همدیگر رو با همدیگه با پای بلندای نیمه ادغام بکنم. اینم میبافم تا بهتر متوجه بشید. یه زنجیر میزنم و ببینید این پای دوبلم رو با یه بلند نیمه و پای دوبل بعدی رو با یه بلند نیمه ادغام میکنم. ببینید به این شکل در میاد. تا انتهای رج ببافید. برای اتصال برمیگردیم. به انتهای رج 6 رسیدیم. بست آخر رج رو میزنیم. همینجا یه زنجیر میزنیم. ببینید من باید دور این پایه های ادغام یه پایه کوتاه برجسته از رو ببافم. پس همینجا یه برجسته از رو میبافم، 3 تا زنجیره و بین این پایه 2 تا پایه بلنده، یعنی ببینید این فضای خالی بین پایه ادغام و پای بلند رو کاری نداره. توی این قسمت فضای تک زنجیره یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، تو فضای بعد یه پایه کوتاه و 3 تا زنجیره، ببخشید 5 تا زنجیره، توی فضای بعد یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، فضای بعدم یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره. بین پای ادغام و پای بلند آخر هم چیزی نمی بافیم و دوباره میریم دور پای ادغاممون یه پای کوتاه برجسته از رو می بافیم. من مجدد می بافم. پس 3 تا زنجیره میزنیم بعد از پای کوتاه دور ادغام، بین 2 تا پای بلندا یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره، بین پای بلند دوم و سومم پای کوتاه، 5 زنجیره، بین 2 تا پای بلند ببینید سوم و چهارم پای کوتاه، 3 زنجیره و بین 4 و 5 هم پای کوتاه و 3 زنجیره میزنیم. مستقیما میریم دور پایه ادغاممون یه پای کوتاه برجسته از رو میبافیم. ببینید به شکل میشه بافتیم. ببافید تا اتصال انتهای رج رو برگردیم و بزنیم. خب دوستای عزیزم، به انتهای رج 7 رسیدیم. بست میزنیم به پای کوتاه ابتدایی با یه بست وارد فضای 3 زنجیره میشیم. همینجا یه زنجیره میزنیم و یه پای کوتاه. این رج آخرین رج این مینی ماندالا هستش که فقط ما میخوایم پیکوتای دور بافتمون رو بزنیم. پس داخل فضای 3 زنجیره اول یه پای کوتاه زدم، میرم داخل فضای 3 زنجیره بعد یه پای کوتاه میزنم، همینجا 3 تا زنجیره میزنم، یه پیکوت 3 زنجیره میخوام درست کنم، 3 تا زنجیره میزنم، وصل میکنم به دیواره پای کوتاه و نخو میکشم بیرون، میشه پیکوت.
و تو همون فضا یه پای کوتاه میزنم. ببینید به این شکل. و وارد فضای 5 زنجیره میشم. 2 تا پای کوتاه میزنم، یه پیکوت 3 زنجیره، دیواره پای کوتاه رو میگیرم و نخو میکشم روش. همینجا یه پای بلند میبافم، 5 زنجیره روش میزنم، یه پیکوت 5 زنجیره، درسته؟ و دوباره قرینه همین سمت یه پای بلند میبافم و یه پای کوتاه که باید پیکوت 3 زنجیره بالاش بزنم و یه پای کوتاه دیگه. ببینید به این شکل میشه. و وارد فضای 3 زنجیره بعد میشیم، یه پای کوتاه، یه پیکوت 3 زنجیره بالای دیوارش میگیریم و میزنیم و یه پای کوتاه دیگه. و وارد فضای 3 زنجیره بعد میشیم که فاصله بین، یعنی فضایی که بین این پای ادغامیمون هستش که اون فقط یه پای کوتاه میزنیم، به پای ادغام کاری نداریم. وارد فضای دسته بعدی میشیم، وارد فضای 3 زنجیره اول یه پای کوتاه، توی 3 زنجیره دوم یه پای کوتاه، 3 زنجیره، یه پیکوت میسازیم و همینجا یه پای کوتاه میزنیم. وارد فضای 5 زنجیره میشیم، یه پای کوتاه، پای کوتاه دوم 3 زنجیره پیکوت، یه پای بلند میبافیم، بالای پای بلند 5 زنجیره میزنیم و یه پیکوت میزنیم. قرینه همین یه پای بلند میبافیم، یه پای کوتاه، یه پیکوت 3 زنجیره و یه پای کوتاه دیگه. ببینید به این شکل داره در میاد. وارد فضای 3 زنجیره یکی مونده به آخر میشیم، یه پای کوتاه میزنیم، 3 تا زنجیره میزنیم، یه پیکوت میسازیم و همونجا یه پای کوتاه میزنیم. بعد توی 3 زنجیره آخرم که فقط یه پای کوتاه میزنیم، پای ادغام رو رد میکنیم، دوباره وارد دسته بعدی میشیم. ببینید رج 8 به این ترتیب میشه. میبافم تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردم. خب دوستای عزیزم، به انتهای بافتمون رسیدیم. انتهای رج 8 رو، آخرین پای کوتاه رو که زدم وصل میکنم به ابتدای رج، یه زنجیره میزنم و نخ رو از این قسمت میبرم و سرشو میسوزونم، چون نخ من مکرم است و شکافته میشه، کلن نخش شکافته میشه. مینی ماندالامون آماده شد. در عرض کمتر از 1 ساعت شما میتونید این مینی ماندالا رو ببافید با طرح‌ها و رنگ‌های مختلف و کنار ماندالاهاتون خیلی زیبا میشه. امیدوارم که از آموزش امروزم خوشتون اومده باشه و ببافید و لذت ببرید. ممنون از حمایتتون. خدا نگهدار.